سلام به همگی. سلام به همگی. اومدم براتون یک شیدر خوب معرفی کنم. چون شیدر اگه این شیدر رو بزنید جهتش روی این خب و شما میخوایم بریم تو بازی اون شیدرمون چیه. اگه خوب بود که خودم تستش نکردم براتون ویدیو شدم آموزشون وصل کردنشو خوبه، ولی چه شیدرش مال بدراک نگاه میکنم چه خودم دارم با گوشی بازی میکنم. اگه کامپیوتر بود لگ میشد. این آبش خیلی قشنگه برای بدراک. کچان شیدر هستش، شیدر خیلی خوبیه چون برای وقتی من بازی میکنم با شیدر وقتی بازی آهان شیدر یه نهای قشنگی به بازیمون میده. هر کی میخواد هاردکور داخل گوشی مثلا هر چی سرایل هاردکور بازی کنه بیاد با این شیدر. بهترین شیدر ماینکرافت بدراک. من بازم بهتون آبشو نشون. اگه این شیدر دوست دارید کامنت بنویسید که لایک هم واسه ما بزنید. آموزشش رو کامل براتون میذارم. اگه این شیدر دوستش نداشتید لایک نکنید، لایک کنید. خب بچه شیدر خیلی خوبه ولی کار ندارم برین به اون به این چیز. حالا سایهش وقتی میشه درخت سمانت میکنه دیگه بگو یا خدا این کامپیوتره. چرا بذارید بهتون بقیه چیزاشو نشون بدم. مثلا وقتی میخوای تخت عادیه ولی قشنگ خوبه، بد نیست. اینا بندازیم بریم یه دونه این بیاریم قایق یه تو نشون بدم دیگه همه چیشو. چقدر قشنگه. حال